آموزش اهداف و نتایج. پیریزی ساختار یک جلسه آموزشی را با طرح چند پرسش اساسی آغاز کنید. چه کسی؟ به چه کسانی قرار است آموزش داده شود؟ چه اطلاعاتی از آنها داریم؟ چرا؟ دلیل نیاز به این آموزش چیست؟ چه؟ نتایج این آموزش در زمینه دانش، مهارت و رفتار چه باید باشد؟ چطور؟ پیوند مخاطبان با این موضوع در حال حاضر چگونه است؟ هنگامی که به عنوان نقطه شروع به این پرسش‌ها پاسخ دادید، گام بعدی این است که از خودتان بپرسید شرکت کنندگان در پایان آموزش بایستی چگونه فکر کنند یا دانش آنها در چه سطحی باشد؟ قادر به انجام چه کاری باشند یا چه مهارت‌هایی کسب کرده باشند؟ و بر اساس چه احساسی رفتار کنند یا رفتارشان بر چه مبنایی باشد؟ پاسخ به این سوالات به شما کمک خواهد کرد تا اهداف و نتایج یادگیری جلسات آموزشی خود را پیریزی کنید. اهداف یادگیری. اهداف یادگیری شرح عمل است و مشخص کننده آنچه کارآموز در نتیجه این دوره آموزشی قادر به فکر و انجام آن خواهد بود. اهداف یادگیری بر دانش و مهارت تمرکز دارند. پیریزی اهداف یادگیری بایستی با در نظر داشتن دو زمینه کلی صورت بگیرد. 1. حفظ تمرکز محتوای آموزشی بر ارائه مهارت‌ها و اطلاعات واقعی به کارآموزان. 2. ارائه یک ایده کلی در زمینه بهترین روش مدیریت زمان به خود شما. برای مثال، اهداف یادگیری می‌تواند به این شرح بیان شود: در نتیجه این دوره آموزشی، شرکت کنندگان قادر خواهند بود تا تفاوت میان تدریس و تربیت را درک کنند و مهارت‌های مختلف مرتبط با هر یک را تشخیص دهند. مفاهیم آموزش به بزرگسالان را به کار بگیرند، محیط آموزشی حمایتی را توسعه دهند و موادی را طراحی کنند که پاسخگوی سبک‌های گوناگون یادگیری باشد. برای یک جلسه آموزشی آماده شوند که این امر شامل پیریزی اهداف و نتایج یادگیری مؤثر و تهیه یک جدول برنامه‌ریزی مناسب است. از روش‌های آموزشی مؤثر استفاده کنند، شامل تمرین و فعالیت، ارائه خلاق اطلاعات، فراهم نمودن تسهیلات، تکنیک‌های مؤثر طرح سوال و عرضه و دریافت بازخورد. هنگام نوشتن اهداف از فعل انجام کار استفاده کنید تا بدین وسیله چشمانداز آنچه شرکت کنندگان بایستی در پایان دوره قادر به انجام آن باشند را پیش رو داشته باشید و بتوانید موضوع اصلی را حول و حوش این چشمانداز پیریزی کنید. به عنوان مثال، نوشتن، پیاده‌سازی، تشخیص، ارائه، درک، پیریزی، سازماندهی، رهبری، طراحی، ایجاد، بسیج، آماده سازی. نتایج یادگیری. نتایج یادگیری به توصیف چگونگی احساس مردم پس از طی دوره آموزشی می‌پردازد. این نتایج بر رفتار تمرکز دارند. فرض کنید دوره آموزشی بسیار خوبی در زمینه تماس با رای دهندگان برگزار کرده اید. شرکت کنندگان با درک کاملی از ماهیت برنامه تماس با رای دهندگان و چگونگی اجرای آن قدم به بیرون از دوره آموزشی گذاشتند. اما در مورد اینکه آیا این برنامه به کارشان میآید یا نه قانع نشدند، یا برنامه را آنقدرها جالب نیافتند، یا اینکه مطمئن نیستند بتوانند خودشان این برنامه را اجرا کنند. آیا چیز زیادی برای این گونه شرکت کنندگان تغییر خواهد کرد؟ چقدر احتمال دارد که از دانش و مهارتی که آموخته‌اند استفاده کنند؟ حدس می‌زنیم احتمال آن بعید باشد. در یادگیری مهارت‌های جدید نه تنها مغز بلکه احساسات و عواطف خود را درگیر می‌کنیم. تا زمانی که اهمیت یا جالب توجه بودن یک موضوع خاص را حس نکنیم، مهم نیست چقدر در زمینه آن موضوع دانش داریم. ادبیات مورد استفاده در تعریف نتایج یادگیری شامل این فرهنگ لغات می‌شود: الهام گرفته، مطمئن، انگیخته، مشتاق، با انرژی، حمایت کننده، بازتابنده، درگیر، الهام گرفته. به خاطر داشته باشید ترسیم واضح اهداف و نتایج یادگیری به درک اهداف و نتایج آموزشی مورد انتظار شما کمک کرده و در نهایت برگزاری یک جلسه موفق آموزشی را تضمین می‌کند.